اولین سفر تصمیم گرفتیم کاملا یهویی پاشیم یه چند روزی بریم کیش. همونطور که می‌بینید کاملا دیرمون شده بود. بدو رسیدیم فرودگاه. بلیط‌ها رو تحویل گرفتیم که بریم سمت کیش زیبا. اینم که می‌بینید منم شاد و خوشحال برای رفتن به سفر. بعد 2 ساعت و نیم بالاخره از رشت رسیدیم به کیش زیبا. توی لابی انقدر منتظر موندیم تا اتاقمون رو تحویل بدن که بچه‌ها حسابی از خستگی و از خواب داشتن کور می‌شدن. ولی بچه‌ها این بیبی زیبایی که می‌بینید بیبی اتاقمونه. بعد چند ساعت استراحت شب شکم رفتیم کیش گردی و جای مختلفی کیش رو دیدیم. روز اول تصمیم گرفتیم هر چی ساحل تو کیش رو بریم نگاه کنیم. واقعا دریای خیلی شیک و تمیزی بود. اون کشتی که داخل دریا می‌بینید سال‌هاست غرق شده، بهش میگن کشتی یونانی. اینجا رسیدیم به میکامال که یکی از قسمت‌هاش یه شهربازی خیلی عجیب غریب داشت. این قلعه‌ای که می‌بینی یه هتل زامبیه که داخلش کلی عروسک زامبیه که حسابی ما رو باهاشون ترسوندن. بعد اینجا با بچه‌ها رفتیم سینما، یه فیلم ایرانی دیدیم. روز دوم توی کیش باز رفتیم ساحل. شاید خیلی براتون عجیب باشه ولی این بار رفتیم که تفریحات آبی رو امتحان کنیم. قبل واسه یکی از خفن‌ترین تفریحات بود که واقعا استرس داشتیم. رفتیم وسط آب، پرت شدیم تو آب و اون پایین ماهی‌ها رو دیدیم. بعدش پاراسل سوار شدیم تا میتونستیم اونجا جیغ زدیم. روز آخر دیگه حسابی خسته و کلافه بودیم. یکم موتور سواری کردیم. بعدش دیگه رفتیم سمت فرودگاه و پیش به سوی خونه.